کشمیر وضعیت جنگی به خود گرفته است. مردم معترض به سیاست‌های دولت هند، ارتش هند اما در جواب تنها گلوله شلیک می‌کند. تصاویر مخابره شده از اعتراضات نشان می‌دهد که خشونت و مشت آهنین نیروهای حامی دولت هند علیه معترضان تبدیل به یک روند عادی شده است. اما مسئله کشمیر چیست و ماجرا از چه قرار است؟ دولت هند با محاصره کشمیر وضعیت اسفباری را در آنجا به وجود آورده. پدری میگوید به خاطر محدودیت‌های ایجاد شده توسط ارتش هند نمی‌توانسته از خانه خارج شود تا فرزند خود را به بیمارستان برساند. ماجرا اما مربوط به دیروز و امروز نیست. با روی کار آمدن کمپانی هند شرقی توسط بریتانیا، بنا شد سرزمین‌های مسلمانان از هندوها جدا شود. همان سیاست همیشگی تفرقه بنداز و حکومت کن انگلیسی‌ها در اینجا هم اجرا شد. هدف بریتانیا تضعیف تمامیت ارضی هندوستان بود تا منافع استعماری خود را دنبال کند. آیت الله خامنه‌ای درباره مشکلات کشمیر میگویند ریشه حوادث کشمیر در اقدامات استعماری بریتانیا است. به شما عرض بکنم این کار انگلیس خبیث، این زخمی است که در شبه قاره از سال 1947 انگلیس‌ها این زخم رو ایجاد کرد. امروز اما دولت هندوستان با تغییر یک جانبه قوانین یک اقلیت غیر بومی را بر اکثریت مسلمان نشین کشمیر حاکم کرده است. مسئله کشمیر هرچه باشد رفته رفته تبدیل به یک نزاع مسلحانه می شود. اتفاقی که به نفع هیچ کدام از طرفین نیست. موضع جمهوری اسلامی همواره دعوت به خویشتن‌داری و حل مسئله از طریق اتکا به آراء مردمی بوده است. همین هم باعث شده تا طرفین از ایران بخواهند در این ماجرا میانجیگری کنند. آیت الله خامنه‌ای پس از وقایع اخیر کشمیر در دیدار هیئت دولت ابراز نگرانی کردند که به مردم این منطقه ظلمی وارد نشود. واقعا داره به مردم مسلمان کشمیر داره زور گفته میشه، حقیقتا داره فشار وارد آورده میشه. یه سیاست منصفانه ای بایستی برای این مردم نجیب که در اون جا هستن در پیش گرفته بشه از سوی دولت هند. اینجا مرکز مقاومت هست.